سلام بچه ها، خوش اومدید به جلسه در واقع اول میشه از دوره تایپ اسکریپتمون برای پنل ادمین. باید یه زحمتی بکشید. اینجا من براتون لیست کردم چی کارهایی باید بکنیم. باید پایتون 3.10 بالای 3.10 رو نصب بکنیم. میریم تو مرورگرمون میزنیم دانلود پایتون. بعد اینجا میاد python.org. این دانلود رو میزنی، یه دونه فایل اینجا برات میاد از اینو دانلود میکنی، دوباره روش کلیک میکنی، نکست و تمام. این میشه دانلود پایتون 3.10 به بالا. باید EJS رو نصب کنید. EJS چجوریه نصبش؟ ترمینال یادتون چی باز میکردیم؟ اینجا هست. توی این سرچ cmd میزنی npm install EJS، اینو میزنی تا EJS برات نصب بشه. خب البته یه چیزی که هست، npm install رو در واقع من فکر کنم الان برای من چیز کرد. ای وای، رفت تو درایو سیم. بذار ببینم users برداشت، الان اینجا یه پکیج داد جیسون زد. ای وای، شما یادتون باشه حتما چیز کنید. من الان فکر آره یه نود ماژول زم اینجاست. نگاه کن تو رو خدا، درایو منو به هم ریخت. خب اینجا باید زحمت بکشید بزنید npm install-g EJS، اینو میزنید و براتون چیز نصب میشه. این EJS براتون نصب میشه. ما بهش نیاز داریم، یه ابزاریه برای تولید فایل‌های HTML. اینجا هم کدشو گذاشته بودم، رفتم عین مشنگان نوشتم EJS Language Support Extension میخوایم. باید بریم توی افزونه ها و EJS Language Support رو بزنید، یا بزنید شما EJS. خب اینجا اولین افزونه که میاد EJS Language Support، اینو میزنید و چیکار میکنید؟ و اینو نصب میکنید. کاری نداره. بذار من یه بار دیگه بزنم اینو یه دونه گزینه میاد اینستال، این شکلی روی این اینستال میزنید. البته برای این میاد و بعد چی دیگه براتون EJS Language Support رو نصب میکنه. خب مورد بعدی که باید انجام بدیم، بعد اینکه این دو تا رو انجام دادید و نصب کردید، پروژهتون رو باید با VS Code باز بکنید. خب و اینجا یه ابزاری من براتون در واقع ساختم دستی، خیلی کارتون رو راه میندازه. باید بیاید توی گیت هاب من، github.com/mahdi320 اینو میزنید. خب متیوب تایپ اسکریپت پراجکت رو میزنید و بعد اینجا به جای مستر سشن 1 رو انتخاب میکنید. کداشو دانلود میکنید. اینا دانلود زیپ، از این کد سبز دانلود زیپ رو میزنید و یه زحمتی میکشید. این چیزی که اینجا هست، این فایل زیپی که بهت میده رو استخراج میکنی، پوشش رو با VS Code باز میکنی یه جوری که این tailwind.config.js توی هیچ پروژه، توی هیچ پوشه ای نباشه. همه اینا اینجا اینطوری لخت باید باشن. خب بعد از این، بعد ابزاری که براتون ساختم رو تنظیم کنید که تنظیم نمیخواد اگه این کاری که من میگم رو انجام بدید. خب اینا همین جوری که این فایل اینجا هست، این run.py اینجا هست، اینو دست نزنید، همینطوری بذارید بمونه. دمتون گرم و عرضم به حضورتون که بعد این ببینم دیگه چی نیاز داریم. خب این که نحوه تنظیم میشه، راه اندازی پروژه با یه خط. بیا یه ترمینال باز میکنی، ببین این run.py باید لخت توی این VS Code باشه، این نباید توی پوشه‌ای باشه. مثلا نبینم پروژه رو یه جوری باز کنید همه اینا توی یه پوشه دیگه‌ای باشن، اینجوری غلطه. اینا باید لخت باشن اینطوری بدون هیچ پوشه‌ای. خب یه نکته دیگه هم هست که قبل اینکه پروژه رو ران بکنم بچه‌ها نگاه کنین، یه فایل در واقع پوشه بسازید توی این روت پروژه. یه پوشه بسازید نقطه VS Code. بیاید اینجا یه توش یه فایل بسازید سه با SETTING settings، یه دونه اسم داره .json settings.json رو بسازید و این ریدمیه اینجا براتون گذاشتم. این اینو که نه، اینجا بری توی گیت هاب هم هست. این چیزا رو باید کپی کنید. این جیسانی که اینجا گذاشتم نمیدونم اینو چرا قرمز کرده، حالا اب نداره. شما باید این جیسانی که من اینجا گذاشتم و خب این محتوای جیسان رو در واقع چیز کنید که این چرا ارور داد، چرا این شکلی شده، نباید این شکلی می بود.
عرضم به حضورتون که این نباید این شکلی میشد و در واقع باید خیلی تمیز این کپی میشد، ولی خب نشد دیگه. حالا من اینو دستی چیز کنم. خوبه. به این یه همچین چیزی شما باید داشته باشی. خب نمیدونم چرا توی ریدمی به هم میریزه. 2 تا افزونه هم باید نصب داشته باشید. دوباره افزونه لایف سرور رو که نصب کردیم جلسه 1 و پث اینتلیجنس رو باید نصب بکنید. پث یه دونه پث آتو کامپلیته، چون شما پث بزنید میاد براتون PATH. یه دونه پث اینتلیجنس اینه، یه دونه پث آتو کامپلیته که این دوتا رو باید نصب داشته باشید و بعد اون زحمت میکشید توی این فایل settings.json. یه چیز مهمی که هست بچه ها، اینجا شما باید یه زحمتی بکشید. خب و این همه این چیزهایی که گذاشتم و باید این همینطوری کپی پیست کنید. منتها اینجا ناکن توی این پث آتو کامپلیت پث مپینگز جای این رشته ما باید مسیر پوشه بیلدمون رو اینجا داشته باشیم. اگه پوشه بیلد ندارید خودتون اینجا دستی یه دونه بسازید. اینجا اگه ندارید خب این بیلدر رو بسازید، بعد روش راست کلیک کنید، کپی پث رو بزنید و اینجا پیست کنید. چون من ویندوزم برای جدا کردن پوشه هاش از بک اسلش استفاده میکنه، من دونه دونه این بک اسلش ها رو باید جاش 2 تا بک اسلش بذارم که معنی بک اسلش میده تو رشته. خب این رو هم برای اینجا کپی میکنید، هم برای اینجا کپی میکنید، هر دو جا. این خیلی به دردمون میخوره، متوجه میشید چرا. خب این شد از تنظیمات پروژه. این ریدمی هم من بعدا درستش میکنم چون براتون توضیح دادم. حالا راه اندازی پروژه با یک خط. بعد این که همه این کارا رو انجام دادید و همین جوری که من پروژه رو باز کردم و ویس کد باز کنید، اینجا باید یه زحمتی بکشید. ناکن باید بنویسی پایتون یه فاصله داش ورژن. ببین پایتون برای من نصب 3.11. دوباره پایتون این run.py رو میزنی. خب اسم این فایلی که در واقع اینجا داریم. حالا مثلا من cmd باز بکنم، مثلا تو cmd بریم، ببین ترمینال نیو ترمینال. خب میزنی و بعد باز میشه. اینجا میزنید پایتون ران، تب بزنید براتون کامل میکنه. تب نکن، ران تب run.py با آر بزرگ اینو بزنید براتون چیکار میکنه دوستای من؟ یه همچین چیزی میاد، این نویسید دان. خب و شما هر چیزی رو تغییر بدید. اولا که 2 تا تغییر ایجاد کردم و راجع به EJS توضیح بدم. ببین EJS همون HTML منتها مثلا میتونیم کامپوننتش کنیم، بخشش کنیم. خب اینو من آن پینش کنم دیگه، نمیخوام. توی پوشه src pages من براتون چند تا فایل ساختم. خب و اینا رو میگم، این کدا این جلسه رو دانلود کنید مثل مال من داشته باشید، اینجوری من بهتون توضیح بدم، بتونم توضیح بدم ابزار تدریسم. خب ناکن من اینجا یه ساختاری رو ایجاد کردم. شما هر مسیر یا لینکی که میخواید تولید بکنید توی این پنل ادمیننت، اولا که این لایف سرور رو میزنی، اون به این جیسان مهمه، اون تنظیمات جیسان که گفتم همون اونا رو باید همون جوری که من نوشته بودم بنویسی. و الان این خروجی این جلسه است. زحمت میکشی این لایف سرور رو که حتما باید بزنی. بعد ببین توی این پیجز هر index.ejs که داشته باشی، این ابزاری که من نوشتم بیلد میگیره اون EJS رو، تبدیلش میکنه به چی؟ تبدیلش میکنه به یه دونه فایل HTML توی اینجا. خب همچنین فایل تایپ اسکریپتی هم که می نویسید من همین کارو کردم، میره توی JS تبدیل میشه. توی پیجز بیاید توی index.js من 1-2 تا چیزو بهتون توضیح بدم. رفقا نام کنید کدای جلسات قبلی ما این بود تا جایی که اگه یادتون باشه یه دونه HTML بود که اینجا نوشته بود هوم پیج. خب و بعد اینجا مثلا 2 تا چرت و پرت نوشته بود مثلا هلو مهدی. اینجا الان مثلا یه دونه نوشته می اومد
بعد الان اون فایل CSS هم که ما تولید میکردیم از index.css اینجا باید لینکش کنیم. خب ببین این لایف سرور یه دونه سرور مجازیه دیگه. خب من گفتم روت سرور باشه اینجا. این یه سری فایده داره. یکی این که ما این چیزها رو دیگه لازم نیست، این فایل CSS رو لازم نیست نقطه نقطه اسلش بزنیم تا بریم بیرون از پوشه بعد چیز کنیم. توی سرور شما اسلش که بزنید از اون پوشه روت یا ریشه سرور محاسبه میشه و میره سراغ فایل‌ها و اونا رو میخونه. الان من این توی این settings.json ای وای settings.json خب اینجا اولا که این واسه ارور تیلوین بود، این واسه ارور تیلوین ده. اصلا میخوام یه چیزی بگم 10 تا چیز دیگه میاد. نه که اگه اینو نذاری خب توی این فایل تیلوین بهت ارور میده، میگه اینا رو نمیشناسم. ولی اگه اینو بذاری استار CSS اینجا فایل اسوسییشنز استار CSS تیلوین .css که بهت گیر نمیده. این نکته اول. نکته دوم که لایف سرور settings.root رو روی آپشن اسلش مهمه اسلش بیلد که بذاری میره تو پوشه بیلد سرور رو از اینجا استارت میگیره. خب الان هم index.html من در واقع اینجوریه که چون ایندکس یک حرف کلیدی هست دیگه مورگن رو میشناسه دیگه، خود به خود میره فایل رو باز میکنه. خب این نکته اول. نکته دوم پث اتو کامپلیت و پث اینتلیجنس جفتشون باید از بیلد محاسبه بکنن وقتی که ما میخوایم آدرس دهی بکنیم. خب که مثلا چیز نکنه دیگه بشناسه، چون من فایلای HTML رو اینور باید آدرس بدم، یعنی با در نظر گرفتن این قالب باید آدرس بدیم فایلای HTML مونو و لینکامونو و خب دردسره من بزنم اسلش بیلد فلان بعد تو سرور این بیلد نیست. یه کاری کردم دیگه همینجا انگار از توی سرور میزنیم. خب اینجا پس الان من میرم توی استایلز، میبینی برام از پوشه چیز محاسبه میکنه، پوشه بیلد استایل ایندکس CSS رو میخونه برام میاره، من دیگه دستی ننویسم. خب ببین الان یه رفرش بزنم نیاورد. چرا نیاورد؟ بذار الان یه چک میکنم که چرا نیاورد. ولی در کل این کجاست؟ درسته، اینم درسته. بذار من یه رفرش بزنم ببینم قضیه چیه. اروری هم که نداریم. بذار ببینم اینجا چه خبره. چیز داریم، ارور داریم، میگه که فیل تو اون که هیچی. خب بریم تو تگ هد ببینیم اینجا چه خبره. داپلیکیت بگیرم. خب CSS منو اوورد که تو داری چی میگی؟ من هیچ تیلویندی استفاده نکردم. خب بچه ها این نکته اول اینا رو گفتم. بچه ها EJS چیه؟ ناکن این یه دونه HTML جنریتوره. خب که وقتی شما میخوای هر دفعه این کدای تکراری رو ننویسی، یه چیزی رو بنویسی چندین بار ازش استفاده بکنی، ما از این EJS استفاده میکنیم. این تو میتونیم تو فایل دیگه چیزایی بنویسیم به زبان نوشتاری یا داکیومنت HTML. ببین HTML زبان برنامه نویسی نیست، زبان نوشتاریه، زبان سنده. خب زبان اونطوری نیست. این اصطلاح زبان HTML چیز غلطیه. داکیومنت HTML داکیومنته. میتونیم داکیومنت HTML بنویسیم و بعد اینا رو بیاریم توی این جایی که داریم استفاده میکنیم و هر دفعه اونا آپدیت بشن، جنریت بشن و دیگه ما کد کپی نکنیم. مثال بزنم، این ببین خیلی آسونه. اول اینکه این اکستنشن EJS رو نصب بکنید. فکر کنم بهتون گفتم EJS Language Support رو که نصب کنید، خب موقعی که بنویسید EJS، ببین EJS سری چیز داره، بلاک داره. این تو میتونی کدای جاوا اسکریپت بنویسی، قشنگ بنویسی ور بادی مساوی فلان، میگه چی میگم، و میتونی حتی چیزی هم پرینت بکنی با EJS. میدونی چه اتفاقی میفته؟ من یه ابزاری که براتون نوشتم میاد فایلای EJSی که دارید رو نگاه میکنه و هر کدوم که اسمش index.ejs باشه رو میاد براتون مدل سازی میکنه. مسیری که از پیجز روت حساب میکنه مدل سازی میکنه و میبره تو بیلد میذاره. میگی نه نگاه کن. الان اینجا توی index.html من برم چیز کنم، اینو بیارم سمت راست و اینجا
بخوام بهتون نشون بدم، نگاه بکن این جنریت میشه، کامپایل میشه. اینجا رو ببینن، اینجا نوشته هلو مهدی، فاصله منم برام چیز کرده. ببین ابزار منو نگاه بکنید، زیری که برات نوشتم الان دوباره چیز میزنه، لاگ میزنه، میگه که من فلان چیزو بیل گرفتم. ببین اینجا یه چیزی باید بزنی EJS ESC یا EJS SC هم بزنی، این میفهمه. اینو که اینتر بزنی خب ببین داره بیلد میگیره. اینو که میزنی اینجا مثلا میتونی بزنی یه رشته مثلا بنویس ناکومنویس مهدی. ببین دوباره اینجا این فایل HTML جنریت میکنه اینجا برای ما توی همون مسیره. این فایل ما اینجاست. خب این از این. و حالا میتونی فایل های دیگه هم محتواشون رو بیاری اینور. مثلا من میخوام یه دونه فرم داشته باشم و هر دفعه این فرم رو ننویسم، هر دفعه از صفر رو ننویسم. چیکار میکنم رفقا؟ این کار رو انجام میدم. الان بهتون میگم. اینجا نگاه بکنین یه لحظه. ببین ما هم اینجا یه دونه چیز میسازیم به نام comp.ejs. خب و توی comp.ejs من یه سری کد مینویسم دیگه. مثلا یه سکشن میذارم، یه دونه تگ پی میذارم، بعد مینویسم لورم، مینویسم 100 تا کلمه رندوم واسه من جنریت میکنه و ما بیایم اینو اینور. خب الان من میخوام محتویات این رو بیارم توی توی این صفحه. و ببین یه سری چیزا مثل هدر فوتر رو، دقیقاً هدر و فوتر رو ما این کار میکنیم و یه سری بخشایی که باید استفاده بکنیم. خب من الان اینو چیکار میکنم رفقا؟ اینجا بنویسم EJS ESC و اینجا برام این تگ و درصد و این خط تیره رو میاره، منها رو. و اینجا مینویسم include. خب ببین نکن INCLUDE include و اینجا آدرس میدم. ببین این آدرس فرق میکنه مال EJS. اون آدرسی که گفتم اینتلیسنس میره از بیلد حساب میکنه، اون مال فایلا و ایناست که در واقع لینک داده میشه و فقط اینتلیسنس به شما چیز میگه، واقعا چیز نیست. حالا بگذاریم آقا. اینجا شما یه بزنی توی ببین نکن بهش بگی توی همین پوشه com.ejs رو برای من اینکلود کن و ببین اون تیکه کدی که ما نوشته بودیم و EJS برای ما آورد اینجا. من اینو لحظه کامنت کنم. ببین این چیز شد. این اینجا در واقع نباید کامنت میشد، باید حذف میشد. خب ببین حذف شد. کنترل زد میزنم، دوباره جنریت گرفت. این زیرو نگاه کن، همزمان اول اینجا بعد اینجا بعد اینجا. اینجا رو ببین، من کنترل وایل میزنم، ببین جنریت شد تو این ترمیناله، اومد اینجا. ببخشید اینجا هم جنریت شد. خب اونجا بیلد گرفت، اینجا جنریت کرد، به همین سادگی. خب این نحوه ایمپورت کردن بخشای دیگه است از فایل EJS دیگه توی فایل EJS دیگه. هر چی نیاز دارید و من بهتون میگم، نیاز نیست به EJS یاد بگیرید، هر چی نیاز دارید و من همینجا بهتون میگم. خب بچه‌ها مورد دیگه که باید بدونید اینه که مثلا ما میتونیم هم به صورت رشته نه اون که یه چیز دیگه بود بچه‌ها، ما میتونیم تمیزترین کار اینه که توی فایل دیگه کداتون رو بنویسید و بعد یه بار دیگه اینکلودش کنید. خب ولی یه کار دیگه هم میشه کرد، اونم کامپوننت سازیه که من اینجا براتون انجام دادم و بهتون میگم چجوری این کار رو انجام بدید. بچه‌ها نگاه بکنید، من الان اینو کلا دلیت میکنم و میگم این index.js من یه دونه، ببین اگه یه منها بذاری اینجا، این چیزی که این تو هست رو پرینت میکنه، یعنی میبره اونور جنریتش میکنه. پس داشتم میگفتم اینجا من الان یه دونه کدای جاوا اسکریپت میتونم بنویسم خب توی EJS و بعد این تبدیل میشه به HTML، رندر میگیره میبره HTML میزنه. خب عرضم به حضورتون که اینجا مثلا من برم ببینم چی رو تغییر دادم. ناکن آره ببین من یه دونه کامپوننت برای شما میسازم. خب به اسم کامپوننت مثلا اینجا بنویسم براتون test.ejs. خب و اینجا من یه دونه بلاک EJS تعریف میکنم و دو تا متغیر با نماد ور، با چیز ور من تعریف میکنم، یا میتونین لت هم بذارین، فرقی نمیکنه، من لت میذارم. و اینجا میگم من یه دونه بادی میخوام، یه دونه تایتل یا بادی میخوام فقط. خب این بادی رو باید اینجا تعریف کنید و بیارید اینجا و بعد مثلا بهش بگید که آقا این یه دونه سکشن میشه که بعد این بادی رو، این متغیر بادی رو به من پاس میدن
توجه کردی به من پاس میدن و من اینجا متغیر بادی رو EJS اینجا چاپش میکنم. اینجا می نویسم بادی. حالا اینور یک کلاس تکست روز 500 هم بهش میدم که اینجا چه اتفاقی بیفته، متن قرمز بشه یکم که تفاوتی ایجاد بشه ببینیم. خب حالا توی ایندکس EJS من میام میگم که آقا جون شما باید یه زحمتی بکشی و اینجا توی ایندکس EJS من میگم میدونه کانس تعریف کن یا کانس هم نمیخواد، بیا اینجا اینو اینکلود کن. این یه EJS ESC میزنم، این میگم اینکلود کن، بیا تو همین جایی که هستیم، همین پوشه‌ای که هستیم test.EJS رو صدا بزن و اینجا یه دونه آبجکت بهش پاس بده، متغیر بادی رو مثلا یه همچین چیزی بده. خب الان اگه بریم اونور تو این index.EJS میگه که من نمیتونم رندر بگیرم. بذار ببینم چرا نمیتونه رندر بگیره. میگه live reload is not possible without head or body tag. حتما باید head یا body tag داشته باشه. خب میبینیم توی اینجا چیز میکنیم، head و body tag هم بهش میدیم، بعد اینو میاریم اینجا. خب الان فکر کنم باید اوکی باشه. این الان داکیومنت شد منتها بدون هیچی. اینکلود من داره منو ضایع میکنه نامرد. بذار ببینم اینجا چه اتفاقی داره میفته. این تست اروری نمیده به ما؟ نه ارور هم نمیده آخر. خب یه چیزی بگو. این اینکلود بذار ببینم اشکالش از کجاست. EJS include نه دیگه درست همونه. متغیر بادیش هم بهش پاس دادم. بذار اینور بریم خودمون دستی چیزی بنویسیم، مثلا های. خب این بادیه رو بچه اینو باید ور تعریف کنید. آره حتما باید این ور باشه، لت باشه چیزه. خب اینو ور تعریف کردم و اینجا ببین اون متنی که من نوشتم برام آورد، منتهای مطلب قرمزش نکرد. طبیعی هم هست چون اینجا لینکشو من ندادم به styles index.css. اینو بدم ببین رنگی شد. خب این رنگ گرفت و اون چیزی که ما می‌خواستیم انجام شد. در کل به این میگن کامپوننت سازی. حالا بچه‌ها من اومدم یه کار قشنگی کردم اینجا براتون. زبون بسته رو ببندم، کلا اینم چیز کنم. آها خب بچه ها من اومدم اینجا توی پوشه پیجز src پیجز لیاوتس یه دونه 4 تا فایل ساختم. فوتر، این فوتره، این هدره، این ساید باره. کداشو همینجا دارید، نیازی نیست دست بزنید یا دوباره از صفر بنویسید چون ربطی به جاوا اسکریپت و تایپ اسکریپت نداره. من اینا رو بهتون تقدیم کردم، خودم طراحی کردم. مستر، یه دونه مستر داریم. این اومده تمام اون کارهایی که ما باید پیش‌فرض انجام میدادیم برای هر سفر رو برامون انجام داده. یه تابع کوچولو هم اینجا نوشتم. ورودی‌هاش هم اینجا تعریف کردم با ور، چند تا ورودی باید داشته باشه و بعد اینجا یه دونه چیز کردم، پرینت اور دیفالت. یه تابع تعریف کردم اگر اون چیزی که داریم میدیم بهش نال بود خالی میذاره جاش، ارور ایجاد نمیکنه. اگرم نال نبود خودشو میذاره. خب برای چون ممکن اینا آپشناله، ممکنه ورودی ندیم به این مستره. این کامپوننت مستر رو ما اومدیم اینجا این بلاک EJS رو فاکتور بگیری، بقیه کدا همون HTML. خب همون CSS رو لینک کردم و اینجا هم گذاشتم اگه چیز اضافه تری تو هد میخواستیم بنویسیم اینجا خودمون اضافه کنیم. تایتلش رو گفتم میتونیم مشخص بکنی و به این درصد منهای دقت داشته باشید، فرق میکنه با درصد. اینجا متغیر تعریف کردم کانسپت بگین، بعد مثلا مسیر پوشه و این میچسبه به اول این رشته ها و اون اینکلود ها رو برای ما انجام میده. اینکلود ساید بار و هدر. این پایین هم میایم فوتر.
اینجا مین رو داریم. ببین فوتر رو من استثناً انداختم تو مین، چون این یه پنل ادمین، قرار نیست به روی گوگل ایندکس بشه، ولی در صورت کلی فوتر باید جدا از مین باشه، نباید توش باشه. اینا هیچ دیگه، اینا کد HTML. اون بادی هم اینجا میذاریم، بادی رو باید بهش پاس بدیم. index.js رو من لینک کردم به این. خب تایپش هم ماژول کردم. شما هم باید این کد رو دست نزنید، ماژول باید بمونه. هر چیز دیگه میخواد دست بزنید. این از مسترمون، میتونید یه نگاهی بهش بندازید، پیشنهاد میکنم کار بکنید. و اومدم اینجا کانسپت بادی تعریف کردم. این محتوای بدنه این صفحه اصلیمونو، خب این صفحه اصلیمون چجوری صفحه به صفحه تعریف میکنیم؟ مثلا توی این پوشه پیجز به بعد هر پوشه ای بزنید توش index.html تو index.js بسازید، این میشه محتوای اون صفحه که در واقع مسیر پوشه میشه لینکمون. الان اینجا روی کاتگوری بزنیم، خب من اینجا تو کاتگوری یه دونه چیز کردم، ایندکس توی کاتگوری گذاشتم، یه سری چیز نوشتم، یه بادی کنارش گذاشتم، محتوای صفحه‌مون، محتوای صفحه کاتگوری اینه. خب که بعد این میاد، این بادی رو ما از اینجا میخونیم توی این ایندکس صفحه کاتگوری و اینا بادی رو خوندیم، اسکریپت هم خوندیم و آوردیم به چیز پاس دادیم، به این مستری که ایمپورتش کردیم. اون مستره، ببین چه کارمون ساده شد. فقط چیزایی که نیاز داریم رو می‌نویسیم، همین چیز رو دیگه نمی‌نویسیم، به همین سادگی. اسکریپت هم اینجا گذاشتم واسه این JS مخصوص صفحه کاتگوری باشه. به همین زیبایی index.css رو 2 تا تغییر دادم. شما نیاز نیست چیز کنید، در واقع خودتون اذیت کنید. اینا تیلویند، هدرش هم اینجاست. هر بخشی فایل CSS خودشو داره که میره توی index.css ایمپورت میشه. اینجا این بالا قبل اینا باید ایمپورت بشه وگرنه کار نمیکنه و چیز میشه رفقا، به اصطلاح میاد قاطی اینا میشه و این فایل index.css چک میشه. اگه میخواید CSS هایی که اینجا توی فایل مینویسید کامپایل بشن، یعنی مثلا اینو تغییر دادید، CSS تون تغییر نمیکنه، باید یه زحمتی بکشید، بیاید کجا رفقا؟ بیاین اینجا توی ایندکس، مثلا اینو تغییر دادی، اینجا یه دونه اسپیس بزن، پاک کن، خب که اون تغییراتش اعمال بشه. خب این از این index.css و اینا رو تغییر دادم، به بادی یه ذره استایل دادم، به مین استایل دادم و از این 2 تا چیز گذاشتم. ببین توی این ادمین پنل این سایت بار رو من کاری کردم، وقتی که صفحه کوچیک‌تر میشه برای ریسپانسیو این قایم میشه، من این کارو کردم و باید یه کلاس اکتیو بهش بچسبه که از سمت راست فاصله 0 شه، ما بتونیم ببینیمش. این کاریه که برای این جلسه میخوام انجام بدم، چون این جلسه باید کلا برید پروژه رو نگاه بکنید، من دارم توضیح میدم بهتون و اولین تیکه کد تایپ اسکریپتمون رو مینویسیم واسه این جلسه و برای این جلسه دیگه کافیه. تا جلسه بعد من براتون ادامه کار رو انجام بدم. حالا اینو ولش کنید بچه‌ها. توی این script.js و اینا خب بریم برای مثال ما یه دونه چیز بسازیم، یه دونه صفحه جدید بسازیم. یکی 2 تا چیز دیگه هم توضیح بدم. توی index.js رو کار نداریم، توی لیاوت اگه برید، یعنی توی کامپوننتس، توی سایت بار یه چایلد منو میبینید. این چایلد منو کجا استفاده میشه؟ توی لیاوت سایت بار اینجا استفاده میشه. اینجا تابع تعریف کردم، اینکلود میکنه، ورودی ها رو بهش میده، تایتل و لینک رو میده به این تابع چایلد منو. هر موقع اینو صدا بزنم به محتویات چایلد منو رو میده. اینا یه سری کد HTML تو چایلد منو با هم دیگه بریم نگاهش کنیم که نگید این مدرس خساست کرد توضیح نداد. نگاه کن دوست عزیز، ورودی ها رو با ور تعریف کردم، پرینتور دیفالت رو از اون ور کپی کردم و بردم این ور و یه الایه یه ذره استایل داره، استایل تیلویند داره و اچرفش هم اینجا با اون لینکی که از این بالا میگیریم میدیم توش. خب به همین زیبایی. خب مثلا اینجا صفحه اصلی
hrefش میشه این، دسته‌بندی hrefش میشه این. بریم 2-3 تا چیز دیگه تعریف کنیم با هم دیگه، دستتون را بیفته. توی ساید بار مثلا من میخوام یه دونه چیز تعریف کنم، یه ESC بزنم، چایلد منو، یا اینکه همینا رو کپی پیست کنم پایین و اینجا مثلا بزنم کاتگوری، بزنم چی، مثلا پست. خب این ورم میزنم کامنتس. میخوام اینا رو تعریف کنم، دستتون را بیفته. اینجا میشه دسته‌بندی، میشه پست ها، اینجا میشود این میشه پست ها، این میشه نظرات، این میشه مثلا چی بگم براتون، پروداکت یا محصولات، مثلا محصولات. خب و همین مثلا این ستا رو بریم اضافه کنیم، پستا و محصولات و نظرات، یا این باید اسم مفرد باشه، پروداکت پست کامنت. خب پست پروداکت کامنت. بریم این ستا رو اضافه کنیم، دستتون را بیفته. بچه ها اینجا برای اینکه بخوایم یه صفحه یا مسیر جدید اضافه بکنیم، اینو من الان لینک گذاشتم، برگشتیم تو صفحه اصلی. این صفحه اصلی است. توی سارسی پیجز اینی که هیچ پوشه‌ای نداره، توی پیجز هیچ پوشه‌ای نداره، این ایندکسه، این میشه همون HTML مون. اگه بخواید یه مسیر تعریف کنید، مثلا کاتگوری، باید یه پوشه بسازیم کاتگوری توی پیجز. من الان برای پست میخوام، کاتگوری نمیخوام، مینویسم پست، یه پوشه ساختم پست. توی پیجز دوباره یه پوشه میسازم کامنت، دوباره یه پوشه میسازم به اسم پروداکت. خب حالا مثلا بریم پروداکت رو یا پست رو اول حاضر کنیم، یه دونه نقطه میزنیم index.ejs و بعد محتویات EJS مون باید چی باشه. توی هر این مسیری که میسازید باید 3 تا فایل حداقل درست کنید، حداقل 2 تا فایل، یه دونه body.ejs، یه دونه index.ejs. توی body.ejs چه اتفاقاتی میفته؟ باید اینجا یه دونه بلاک EJS بزنیم. خب توی index.ejs هر مسیری، و اینجا بیایم چیکار بکنیم، 2 تا متغیر باید تعریف کنیم، یکیش کانست، یه دونه بادیه، البته 2 تا نه، یه دونه بادیه. خب اینا رو باید به مستر پاس بدیم. بادی این میشود include و میگم بیا برو توی همین پوشه‌ای که هستی، یعنی پوشه پست، بادی رو واسه من چیکار بکن، اینکلود کن، و کانست تایتل هم، تایتل صفحمون میشه پست یا پست ایندکس. خب و بعد اینجا یه بلاک ESC بزنیم. اینجا چه اتفاقی میفته؟ اینجا باید یه اینکلود بزنیم. خب ببین اینجا این منهای یادتون نره، اینکلود باید بزنیم و بهش بگیم برو یه پوشه بیرون، برو توی کامپوننتس، نه توی لیاوتس، master.ejs رو برای من اینجا ایمپورت کن، ورودیاشو یه دونه آبجکت باید بدی، بادی رو میدی بادی، خب تایتل رو میدی تایتل. اینجا تعریف کردی. و حالا اینجا توی صفحه پستا باید لینکش هم بریم درست کنیم که کردیم اونجا توی ساید بار. میریم چیکار میکنیم؟ کلیک میکنیم رو پستا. ببین صفحه پست الان خالیه چون این بادی هیچی توش نیست، ولی اگه این بادی رو شما تغییر بدی، ابزاری که برات ساختم این ابزار باید باز باشه. ببین هی داره بیلد میگیره، ولی هر موقع که چیزی تغییر بدی باهوشه، همینطوری پشت سرم بیلد نمیگیره. من نتمو خاموش کنم، کامپیوترم داره میترکه انگار از جونش. اینجا من میگم این صفحه اصلی پست ها هست. خب و ببین این صفحه اصلی پست ها هست. لایف سرورتون یادتون نره بزنید و اینو مثلا میندازیم توی یه دونه تگ پی، کنترل شیفت پی، رپ with abbreviation، یه پی می نویسیم اینتر، رفت تو تگ پی. و همین سادگی یه ای میذارم، مسیرشو میذارم اسلش برگشت به
صفحه اصلی. خب وقتی که روی این کلیک کنید این چه اتفاقی براش میفته؟ میریم توی صفحه اصلیمون، مسیر اصلیمون میشه اسلش. خب به همین زیبایی. جونم براتون بگه اینجوری ما یه دونه بخش جدید میسازیم، یه دونه مسیر جدید میسازیم. الان رو پستا کلیک بکنیم میگه این صفحه اصلی پستا هست، برگشت به صفحه اصلی. خب به همین زیبایی. محصولات رو ما هنوز نساختیم، میگه cannot get product، چون نداریم همچین چیزی، محصولات رو ما نداریم. خب بریم محصولاتمون رو چیز کنیم، اوکیش کنیم. الان متوجه شدید الان پستا رو ساختیم، حالا پروداکت رو بریم بسازیم. دقیقاً همون index.ejs رو می نویسیم، یه EJS اسکوپ میذاریم اینجا و یادتون نره برای گفتم حداقل باید 2 تا فایل EJS بسازید. یه دونش body.ejs، اون یکم ایندکسه که میریم. من بقیه رو ببندم src کنترل پی بزنیم index.ejs برای پروداکت اینتر. خیلی خوب باز کرد. اینجا من یه دونه EJS ESC میزنم اینتر include، یا بچه ها EJS include این کم بزنید براتون میاره نقطه اسلش، ببخشید 2 نقطه اسلش توی layouts master و آرگومانایی که باید بهش پاس بدیم. بادیه که بادی باید بگیره. و ببین اگه فایلتون بیلد نشد، یعنی باید تغییری ایجاد نشد اینور، باید تو ترمینال نگاه کنید ببین من الان ارور دارم، من متغیر بادی رو اصلا تعریف نکردم، استفاده کردم. اینجا ارورا رو مینویسه و اگه ارور رو رفع کنید، مثلا الان من متغیر بادی رو اینجا include رو که بزنم بنویسم بادی، این رفع میشه. میبینین بیلد گرفت، نوشت دان و اونجا تغییر اعمال میشه. توی بادی مثلا یه چیزی بنویسیم، یه پی میزنم، این صفحه اصلی محصولات است. پست ها رو چی نوشته بودیم؟ پست هاست. خب یه تگ A میزنم، میگم برگشت به صفحه اصلی. خیلی خوب، برگشت به صفحه اصلی. خب اینم از این رفقا. اینو بزنیم میریم صفحه اصلی، اینو بزنیم میریم محصولات. این صفحه اصلی محصولات است. یه نظرات هم بسازم براتون دیگه، دستتون را بیفته توی کامنت. یه دونه چیز میزنیم index.ejs body.ejs. خب دوباره یه دونه پی. ببین اگه یه چی نوشتی اینتلیسنس VS کد نیاورد برات، کنترل اسپیس رو بزن. نه کنترل اسپیس میزنی برات میاره، اینتر رو بزن. این صفحه اصلی نظرات هست. خب یه A هم اینجا میذاریم اسلش برگشت به صفحه اصلی. مثلا اگه بخوایم به صفحه اصلی نریم، بریم صفحه فرض کن کاتگوری، چیکار میکنیم؟ اینجا میزنیم اسلش کاتگوری و اون تنظیمات اینتلیسنسی که بهتون گفتم اونو چون زدیم من اینجا پوشامو برام میارم، میتونم مسیرامو اینجا بدون دردسر بزنم، خودم هم ننویسم. فقط اسلش آخرشو نذارید، خدا خیرتون بده. این بعدن توی چیز دیپلوی که میشه رو سرور کروم ارور کراس اوریجین میده و اصلا دردسر میشه. آخر اینا ای وای نباید اسلش بذارید. خب بریم توی ایندکس کامنت یا نظرات. اینجا من EJS بزنم. خب کانست بادی مثل همیشه من اینو دارم می نویسم چون شما دستتون را بیفته و یعنی کپی میکنم. معمولا این بادی رو میزنم EJS include رو میزنم 2 نقطه اسلش.
ببین بستگی به این آدرس نسبیه ها. الان این مثلا من تو پوش نظرات هستم، یه دونه باید بیام بیرون برم تو لیاوت. خب یه دونه بیام بیرون میشه 2 نقطه اسلش، توی همین پوشه میشه نقطه اسلش. 2 تا پوشه بیام بیرون 2 بار باید 2 نقطه اسلش رو بزنم. 2 نقطه اسلش لیاوت master.js و اینجا اینو میزنم، آبجکت رو باز میکنیم، بادی رو میگیم بادی، تایتل رو میگیم تایتل که تایتلمون رو تعریف نکردیم. کانست تایتل میشود کامنت ایندکس پیج یا کامنتس ایندکس پیج. خب این الان پروداکته که برای پروداکت یادم رفت اصلا بزنم. برای پروداکت رو بریم اینو درست کنیم. من برای که وقتتون رو نگیرم کپی میکنم اینو. بریم تو پروداکت، تو ایندکسش البته پروداکت. الان این بر اعمال شد نشد. چرا؟ چون اینجا بهش ندادیم تایتل ببین پروداکت ایندکس پیج به همین زیبایی. بریم تو پستا، پست ایندکس پیج رو ننوشتم، پست ایندکس پیج نظرات هم کامنتس ایندکس پیج، محصولات هم پروداکت ایندکس پیج. ببین الان دیگه یاد گرفتیم که چجوری چیز کنیم. مثلا میخوایم از تو صفحه نظرات هم اینجا داشتم می نوشتم که یادم رفت، بریم تو بادیش، میخوایم بریم به این لینک کاتگوری. خب دیدی رفتیم صفحه دسته‌بندی کاتگوریست. چجوری رفتیم؟ این لینک اینجا از توی روت سرور محاسبه میکنه، دنبال پوشه میگرده به نام کاتگوری. روت ما کجاست؟ تو بیلده. کاتگوری داریم؟ بله. میره تو کاتگوری، مرورگرم پیشفرض index.html رو باز میکنه. یه جوری اومدم یه کاری کردم یه جوری به نظر برسه که انگار سیستم روتینگ دارید شما. در واقع دارید، یه سیستم روتینگ خوبی هم هست. خب ولی اونجوری حرفه‌ای نیست. خب این از این شد. فوترمون اینجاست، همه چی اوکیه. این پنل ادمین تمیزیه که من اینو یادم رفت انجام بدم. این منوه باید چیز باشه، باید به اصطلاح من اینو باید هیدنش کنم. بریم توی header.js. این منو نباید اینجوری می بود. بذار دیسپلی آتو دیسپلی وای ویزیبل بود. ویزیبل برای لارج، در واقع هیدن برای لارج نیست، یعنی باید هیدن باشه. برای سایز لارج باید هیدن باشه که خدا رو شکر نشد. باید میشد، حالا اب نداره. خب شد، یه خورده طول کشید فقط، اب نداره. خب اینم از این، اینم از این. ببینم دیگه چیزی ما نیاز نداریم. و اما برای تایپ اسکریپت این جلسه باید یه دونه چیز رو باز کنید. عرضم حضور شما ما میخوایم مثلا برای این مسترمون، یعنی میخوایم یه جاوا اسکریپتی داشته باشیم همه جا اعمال بشه. باید بریم تو لیاوت، توی مستر، چون مستر همه جا هست. اینجا توی اسکریپت ما یه دونه js index.js داریم که این میره اون کامپایل شده ts index.ts رو برمیداره و چیکار میکنه رفقا؟ برای شما عزیزان بیل گرفتهشو میاره اینور. بریم تو ts ببینیم چه خبره. من اول برم یکی دوتا کار انجام بدم. خب من اینو پاک میکنم. شما نمیدونید این چیه، اینم پاک میکنم. بچه من اومدم توی این مستره تایپ این اسارچی رو گذاشتم ماژول که بتونم از این ور اونور فایلای این ور اونور بتونم ایمپورت بگیرم. چجوری میشه مگه؟ آره
ناکن توی سایت بار یه دونه تابه باید تعریف بکنید به اسم که اکسپورت بکنید. اکسپورت کانست تاگل سایت بار. خب یه فاصله میدی، مساوی میذاری و یه ارو فانکشن به این صورت مینویسی و تاگل سایت بار دیگه. آره که قبلش هم یه کاری باید بکنی. اینو مینویسیم. خب ناکن اولین کاری که میکنیم اینه که باید یه کانست اینجا تعریف کنیم به نام سایت بار. خب که بعد بریم اینجا بگیریمش. باید بنویسیم داکیومنت. میخوام چیکار بکنم؟ میخوام این دکمه که کلیک میکنم این منوه وقتی که کوچیکه صفحمون کوچیک میشه تو ریسپانسیو این سایت بار بیاد اینور. میگم داکیومنت کوئری سلکتور. میگم اون سایت بارمون رو بریم ببینیم. سایت بار دات EJS رو بریم نگاه بکنیم ببینیم اسم سایت بار رو من چی گذاشتم. یه آیدی داره به نام ادمین پنل سایت بار. اینجا میذارمش. خب این است. منتها توی کوئری سلکتور باید چون داریم آیدی میزنیم این هشتگ رو باید بذاریم و به این دیگه تایپ اسکریپته. یه دو نقطه میذارم میگم این HTML المنته. یه المانیه در HTML که میگه آقا این ممکنه چی باشه؟ ممکنه نال باشه و نمیتونی به HTML المنت بزنیش. میگم خیال راحت این نال نیست. یه دونه علامت تعجب گذاشتم. چجوری نال نیست؟ بریم این تیکه کد رو کپی کنیم بزنیم تو مرورگر. اینتر رو که میزنی ببین سایت بار رو برامون آورد. سایت بار رو وقتی میاره یعنی نال نیست. به همین صورت تستش هم کردیم و بعد میگیم این سایت باره کلاس لیستش تاگل کن چی رو؟ اکتیو رو. به همین زیبایی برم ببینم اینجا چی رو من اشتباه گذاشتم که این فرق میکنه با فایل قبلی. خب اب نداره. دو تا اینتر نزدم فقط. اینا یه دونه سمیکالن اینجا بذارم دو تا اینتر بزنم حل میشه. یه سمیکالن هم این بر بزنم. خب دیدیم پس ما با این تاب ساده تاگل سایت بار که اکسپورتش هم کردیم از سایت بار دات TS میتونیم کلاس اکتیو رو به سایت بار بزنیم. خاطرتون هست توی index.css یعنی توی سایت بار دات CSS که توی index.css اینجا ایمپورت شده نقطه اسلش پسوند CSS نزنید و توی ایندکس در واقع کجا بود؟ سایت بار CSS من کو سایت بار CSS اینجا. ای بابا خودم هم قاطی کردم. توی index.css این پایین. امروز خیلی خسته شدم. الان 2 روزه دارم روی این چیز کار میکنم. یه ابزاره که بتونه اینطوری تمیز کار بکنه. اینجوری نبود. برید کامنت رو نگاه بکنید میبینید چقدر کار کردم تا این شکلی بشه. اینجا گفتم اون ادمین پنل سایت باره که کلاس اکتیو داره رایتش صفر بشه. خب و توی index.ts که کار نداریم توی سایت بار .ts اومدم گفتم این اکتیو رو تاگل بکن. هر وقت این تاب صدا شد تاگل یعنی هی اگه بود بردار اگه بود بذار اگه نبود بذار. اینجا میام اول ایمپورت میکنم آکولاد بازو بسته میگم تاگل سایت بار رو که البته پیشنهاد میشه ایمپورتاتون رو این شکلی انجام بدید. آکولاد بازو بسته فرام نقطه اسلش چیز لیاوتس سایت بار دات TS. خب که بریم این وریه F12 بزنیم. بله درسته. خب و میم اینجا توی آکولاده میگیم تاگل سایت بار رو برام بگیر. اینجا کاری باید بکنیم. خب باید بگیم دام document add event listener dom content loaded. یه کاما میذاریم می‌نویسی function پرانتز باز و بسته و اینجا میذاری یه دونه کانست سایت بار اوپن
ساید بار اوپن. خب این یه دونه HTML المنته که کجاست؟ یه کلاسی داره HTML element که اینو باید بگیریم. document query ای بابا query selector. document query selector میزنیم و میگیم یه دونه کلاسی هست که با نقطه باید بذاریم تا حالیش بشه این، و این علامت تعجب هم باید بذاریم که آقا این نال نیست. این توی header.ejs اینا aside open این دکمه هست، این تیکه کده aside open، کلاس aside open داره. اینجا میذارم نقطه aside open و میگم اینو پیداش کن. بریم توی F12 بزنیم اینو. بله پیدا کرده، دکمه رو پیدا کرده. میگیم حالا که پیداش کردیم مطمئنیم نال نیست، HTML element هم هست، بیا این ساید بار اوپن آن کلیک که شد. خب اینو چیز کن، این تابه رو برش بزن. بیا این چیزه رو برش بزن، الان بهتون میگم. این تاگل ساید بار رو صدا بزن. خب تاگل ساید بار رو که صدا میزنی وقتی که ما اینو میزنیم ساید بار ما میاد چیز میشه. البته اینجا گفته ساید بار .ts not found. بله درسته، چون ما اینو باید JS بزنیم. چرا بچه ها؟ نظیر این ساید بار .ts میره توی اونور توی سرور توی JS layout ساید بار .js اینجا به این صورت کامپایل میشه و باید اینجوری ایمپورتش کنیم توی تایپ اسکریپت که اونوری محاسبه بشه. و این از این. ببینم اینجا چه چیزی داریم، چی داره به من میگه، چی تغییر دادیم. یکی سمیکالن داشتیم یا نداشتیم؟ بیا این سمیکالن. خب سمیکالن برات گذاشتم دیگه چی میگی؟ فاصله هم گذاشته بودم. بیا اینم فاصله دیگه، قر نزن. اینجوری میشه. این ایمپورت میره توی index.js اونور. کدوم بر؟ اینجا. به همین صورت ایمپورت میشه و خب چون ایمپورتش اینه، این ایمپورتش رو از توی مسیر index.js اینجا حساب میکنه. پس ما هم اینجایی باید حساب کنیم. خب اینجایی حساب کردیم و ایمپورت شد خیلی بدون مشکل و منو رو که میزنی ببین باز شد. دیدی؟ الان این دکمه کلوز رو میخوام بزنم این بسته بشه. چیکار باید بکنم؟ میام اینجا میگم حالا اونو که پیدا کردی یه دونه کانست ساید بار کلوز ساید بار اوپن نبود، من یه اسم دیگه برش گذاشته بودم. اوپن ساید بار btn اوپن ساید بار بذار چیز کنم اوپن ساید بار btn. این اسم رو من برش گذاشته بودم که این ور چیز میشد. اینم چی بود اسم این؟ اسم ها مهم نیست ولی خب من اینجا میخوام کدام کلوز ساید بار btn به همین صورت کلوز ساید بار btn. یه دکمه اینجا یه کانس تعریف کردم از جنس HTML element که میره دوباره داکیومنت کوئری سلکتور میزنه، نقطه میزنه و اساید، این اسمش اساید کلوزه. کجاست الان بهتون میگم. باید برید توی src pages layouts و sidebar.ejs. این دکمه اینجاست، اینا اساید کلوز اینجاست توی این تیک است که این علامت ضرب دارم داره. اساید کلوز رو با این نقطه مهمه حواستون باشه میذارید اینجا و بعد این چیز میشه، این HTML رو میگیره، این المان رو میگیره. فکر کنم داره 1 ساعت میشه جلسه. و اینجا اگه اینتر بزنید اون تیکه کدو ببین براتون آورد. اگه نیاره بچه‌ها یعنی یه جایی از کدو اشتباه دارید میزنید. نال اگه بیاره اینجا یعنی چی؟ یعنی دردسر. خب
الان اساید کلوز رو اینجا بزنیم ببین با نقطه من زدم آورد، بدون نقطه نیاورد. میگید چی میگم؟ چون کوئری سلکتوره get element با کلاس نیم نیست. میگید چی میگم؟ اینجوریه. بریم این ور و میگم کلوز ساید بار btn آن کلیک، آن کلیکش هم این میذاریم، اینم اینتر میزنیم. میگم توی آن کلیک باید تاگل ساید بار کنیم. خب دیدین؟ میگم وقتی که این اوپن ساید بار رو میزنم ساید بار باز شه، یعنی کلاس اکتیو و پیش‌فرض نداره. وقتی اینو میزنیم اضافه میشه، وقتی اینو میزنیم برداشته میشه ازش و اینطوری میتونیم دکمه چیزو برداریم. آقا برای این جلسه کافیه. خواهش میکنم، تمنا میکنم کدهای این جلسه رو من خیلی براش زحمت کشیدم، حتما برید نگاه بکنید، حتما برید یه خورده بازی بکنید باش. براتون 3 تا مثال زدم چی جوری روت جدید بسازیم. اینجا مثلا نها کن، پست داریم، دسته‌بندی داریم، محصولات داریم، نظرات داریم. کلا 2 تا داشتیم، یه دونه صفحه اصلی بود، یه دونه دسته‌بندی که 3 تا دیگر همینجا ساختم براتون و بهتون دقیق گفتم چی کار باید بکنیم. شما خواهش میکنم برید یه خورده تمرین بکنید، چیزای بیشتر اینجا بسازید. لینک های مثلا سخت‌تر، مثلا این شکلی چند جوری چند تا اسلشی رو من کاری نداره، فقط توی اون پوشه ها باید همینا رو بزنید، باید توی اون پوشه ها دوباره پوشه بسازید. هر مسیری که میخواید بزنید یک پوشه به ازاش دارید. و مثلا توی این پروداکت من میخوام یه دونه دیگه بزنم. کجاستی؟ میرم مثلا پست رو کپی میکنم، میرم تو پروداکت و اسمشو عوض میکنم، مثلا میگم کرییت. الان توی پروداکت شما کرییت بزنی که الان نمیزنم، برید تو index.ejsش این لیاوتشو درست کنی، یعنی این یه 2 نقطه دیگه هم باید اضافه کنی که الان درست شد. ببینیم بله بیلد گرفت. یه چک دیگه بکنم. آره بیلد گرفت درسته. اینو من الان زدم و رفتیم تو ایندکس. حالا بریم بادی اینو تغییر بدیم، بگیم مثلا این صفحه ساخته محصول جدیده. خب میگیم برگشت به صفحه محصولات، صفحه محصولات. خب نیم اسپیس رو فکر کنم گیت گیر بده، بذار صفحه محصولات. خب و این میشه اسلش پروداکت. الان اگه ببینیم این بیلد گرفتیم، این مشکلی هم نداره. الان اگه بریم اینجا کرییت رو بزنیم، که البته بذارید اجازه بدید من بیام توی این ایندکس پروداکت یه مثال دیگه هم براتون زدم از نستد یا تو در تو. توی بادیش باید بریم، توی این صفحه محصولاتمون من چیز میکنم، توی صفحه محصولات، این صفحه اصلی محصولات، این برگشت به صفحه اصلی، اینم چیزه. بذار من بیار بزنم اینجا. ای بابا بیار صفحه پروداکت، ببین اوورد کرییت، دیدی؟ این اسلش آخر رو حواستون باشه. خب ساخت محصول جدید، ساخت محصول جدید آورد، کلیک میکنم روش، ببین اسلش پروداکت کرییت، دیدی؟ و هنوز نوشته پست ایندکس پیج که چون مال پست ها رو کپی کرده بودیم اینجا گفته پست. من میگم کرییت پروداکت. ببین ما عملیات کرات هم خواهیم داشت. من کار با جیسون سرور بهتون یاد میدم بدون نیاز به بک‌اند بتونیم کارمون رو انجام بدیم و API فیک بگیریم. قرار با API اینجا کار بکنیم، نه به اون صورت پیشرفته مثلا آپلود فایل اینا نداریم، ولی خیلی خوبه چون رکورد میتونیم وارد بکنیم. کار با فچ رو یاد میگیریم. حالا اکسیوس فکر نمی کنم اینجا بهتون درس بدم، ولی خلاصه تجربه خوبیه دیگه. ببین این پروژه رو تو ایران نمیتونی پیدا بکنی. من این پروژه رو خودم ابزار بیلدش رو ساختم.
خودم اومدم اینا رو با خلاقیت خودم براتون اینا رو ساختم و همه چی سازماندهی شده و مرتبم هست. خب برگشت به صفحه محصولات. این صفحه ساخت محصولات جدیده. ببین رفتیم تو پروداکت. به همین صورت صفحه اصلی دسته‌بندی مثل ساعت داره کار میکنه. خب برای این جلسه کافیه 1 ساعت و 2 دقیقه صحبت کردم یا به عبارتی زر زدم و فکر نمی کنم هیچ کدومتون تا این دقیقه رو ببینید. یه گیت ادات میزنم، گیت استیتوس. خیلی خوشحالم که این جلسه رو ضبط کردم بالاخره. نمیدونید چه پیری از من در اومد، چه دهنی از من صاف شد تا بتونم تا این لحظه بیام و تا این لحظه پام برسه پای کامپیوتر رو اینو ضبط کنم. دهنم داره صاف میشه. خب بدو یه پوش بزنم. خداحافظ دیگه. شما دیگه برو. گیت استیتوس گیت کامیت نشم. end of session 01. خیلی خوب.